درود بر شما دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز با قسمت اول آموزش کتاب وزنخوانی جلد اول از کتاب آقای علی اکبر شکارچی در خدمتتون هستم. خب ببینید، در این کتاب در قسمت اول من خیلی سریع فقط میخوام پیش برم، چون یه سری مباحث رو به عنوان پیش زمینه ما در قبل داشتیم، در ویدیوهای قبلی بود. حالا میخوایم بریم که ببینیم به چه صورتی میتونیم در این کتاب و کتاب‌های دیگر از این مباحث استفاده کنیم. بعد از تعریفی که برای وزنخوانی ارائه میشه که میگه اصلا اهمیتش چیه، اینکه ما حرکات دست یا پا داریم به سمت پایین و بالا برای اینکه وزن یا آهنگ رو بخوایم در واقع ببینیم به چه صورتی هست، بخوایم در واقع ارزش زمانی ها رو حفظ کنیم. میاد اینجا میگه که در وزنهای دو ضربی، حالا ما مثلا میتونیم بگیم مترهای دو ضربی یا میزانهای دو ضربی. ببینید عدد بالا همیشه دوه توی دو ضربی ها، عدد بالا دو هست. دو ضربی ها البته اینجا در واقع میزانهای ساده منظورش هست، دو ضربی های ساده، چون ما ترکیبی هم داریم، لنگ هم داریم تو میزان ها. اینجا میزانهای ساده مد نظر هست. در اینجا گفته در وزنهای دو ضربی مانند دو دو یا دو دوم، دو چار یا دو چهارم و دو هشت یا دو هشتم. برای نشان دادن ضرب اول میگه دست راست به سمت پایین میاد. این دست راستمون رو میاریم پایین، از بالا به پایین. و برای ضرب دوم ببینید اینجا ضرب دوم دو ضربیه دیگه، ضرب اول دست میاد پایین، ضرب دوم میره بالا. میگیم یک دو، یک دو، یک دو، یک دو. حالا بخواد میزان نما دو دوم باشه، دو چهارم باشه یا دو هشتم، دو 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 چهار یا دو هشت. چون همه اینها مترهای دو ضربی ساده هستن، متر دو ضربی ساده. حالا میزان نماش اینجا دو دوه، اینجا متر دو ضربی ساده میزان نماش دو چهار، اینجا دو هشت. فرقشون در چیه؟ دو دو، این دوی پایین یعنی نوت سفید، یعنی دو تا سفید در هر میزان میشماریم. یعنی وقتی میگیم یک دو یعنی میگیم سفید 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 سفید، یعنی هر سفیدمون واحد شمارش هست، یک شماره محسوب میشه. وقتی میگیم دو چهار یا دو چهارم یعنی دو تا سیاه، چهار پایین یعنی نوت سیاه، یعنی دو تا سیاه در هر میزان میشماریم. یک دو، سیاه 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 سیاه. پس واحد توی دو دوم سفید بود، گفتیم سفید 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 سفید، هر سفید یک شماره. اینجا هر سیاه یک شماره، سیاه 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 سیاه. خب اینجا توی دو هشت، هشت پایین یعنی نوت چنگ، یعنی هر چنگمون یک شماره است. میگیم چی؟ یک دو، چنگ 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 چنگ. پس این که چه شکلی از نوت بخواد یک شماره محسوب بشه به این مخرج کسر ربط داره. عدد بالا دو باشه یعنی متر دو ضربی، دو ضربی ساده. عدد پایین دو باشه یعنی هر سفید یک شماره است. عدد پایین چهار باشه یعنی هر سیاه یک شماره است. عدد پایین هشت باشه یعنی هر چنگ یک شماره است. خب اینجا گفته پس برای نشان دادن ضرب اول دست راست از بالا به پایین، و برای ضرب دوم چون دو ضربیه دیگه از پایین به بالا دست حرکت میکنه. خب توی سه ضربی ها ببینید در اینجا نوشته وزنهای سه ضربی یا میزانهای سه ضربی یا مترهای سه ضربی بگیم. حرکت برای اینکه سه تا شماره رو ما پوشش بدیم حرکت مثلثی هست. ببینید پایین راست بالا، پایین راست بالا، پایین راست بالا، یک دو سه، یک دو سه، یک دو سه. به این صورت میشه. خب عدد بالا سه هست، پس متر سه ضربی ساده بهش میگیم. دو بود میشد متر دو ضربی ساده، حرکتش پایین بالا فقط بود. یک دو، توی سه ضربی مثلث میکشیدیم. یک دو سه، یک دو سه، پایین راست بالا، پایین راست برگشت.
برای ضرب اول میگه از بالا به پایین دست حرکت میکنه. برای ضرب دوم اینجا گفته از پایین به صورت افقی به سمت راست. و برای ضرب سوم میگه از همون جایی که 2 رو ادامه دادیم برمیگرده بالا. خب حالا 3 دوم، 3 چهارم، 3 هشتم یا 3 2، 3 4، 3 8. 3 تا در واقع میزان 3 ضربی هستن، 3 ضربی ساده. 3 2 یعنی 3 تا سفید در هر میزان میشماریم، یعنی وقتی حرکت میدیم میگیم 1 2 3 دستمونو میگیم سفید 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 سفید. خب 3 چهارم 3 تا سیاه، 4 پایین یعنی سیاه، میگیم 1 2 3 میشه سیاه سیاه سیاه، یعنی واحد شمارش ما سیاه هست. 8 پایین هم که میشه چنگ دیگه، یعنی هر شمارمون میشه یه چنگ. 1 2 3 میشه چنگ چنگ چنگ، به این صورت. و مترهای 4 ضربی، 4 ضربی های ساده عدد بالا 4 هست، مثل 4 2 4 4 4 8. میزان های 4 2 4 4 4 8. پس ببینید اونایی که عدد بالا 2 بودن میزان ها یا مترهای 2 ضربی ساده بودن. عدد بالا هر وقت 3 دیدین میشه چی؟ 3 ضربی ساده، میزان های 3 ضربی ساده. عدد بالا رو دارم میگم. عدد بالا 4 بود میشد 4 ضربی ساده، 2 ضربی ساده، 3 ضربی ساده، 4 ضربی ساده. برای 4 ضربی ساده حرکت رو اینطوری میگه. ببینید شماره 1 دست از بالا میاد پایین، 1. شماره 2 میره سمت چپ، شماره 3 میاد سمت راست، شماره 4 برمیگرده بالا. ببینید پایین چپ راست بالا، پایین چپ راست بالا. 1 2 3 4. 1 2 3 4. خب 4 2 یعنی 4 تا سفید در هر میزان، یعنی وقتی میگیم 1 2 3 4 میشه سفید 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 سفید. 4 4 یعنی 4 تا سیاه در هر میزان که هر شماره ما یه سیاه میشه. 1 2 3 4 میشه سیاه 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 سیاه. 4 8 هم یعنی 4 تا چنگ در هر میزان. وقتی میگیم 1 2 3 4 میشه چنگ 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 چنگ. به این صورت در واقع ما شمارش میکنیم. خب اینجا هم گفته در وزنهای 4 ضربی مانند 4 2 4 4 4 8، در واقع 4 ضربی ساده دیگه. دست راست برای ضرب اول از بالا به پایین، اینجا هم داشتیم دیگه. ببین شماره 1 دست از بالا میاد پایین. برای ضرب دوم از پایین به طرف چپ بدن، این شماره 2 میره سمت چپ. برای ضرب سوم از سمت چپ به راست، اینجا ببینید از چپ به راست. و برای ضرب چهارم از طرف راست به سمت بالا حرکت میکنه. خب این نکته رو بگم، توی دو ضربی های ساده اینجا گفته ببینید در کلیه این میزان ها، چه 2 2 باشه، 2 4 باشه، 2 8 باشه، ضرب اول یعنی اون شماره 1 ما بهش میگن ضرب قوی. ضرب اول رو میگن ضرب قوی. ضرب دوم شماره 2 میشه ضرب ضعیف، یعنی میگیم 1 2 میشه قوی ضعیف قوی ضعیف قوی ضعیف. توی 3 ضربی ها اینجا گفته ضرب اول این میزان ها قوی و ضرب های دوم و سوم آنها ضعیف می باشد. یعنی وقتی تو 3 ضربی ها 3 2 3 4 3 8 مترهای 3 ضربی ساده میگیم 1 2 3 1 2 3، در واقع اینطوری میشه قوی ضعیف ضعیف قوی ضعیف ضعیف قوی ضعیف ضعیف. جایگاه اون ضرب رو میگه وقتی اصطلاحات قوی و ضعیف میگیم. یعنی ضرب 1 اهمیت ویژه داره چون سر ضرب هست، ابتدای میزان هست، خیلی اهمیت داره. اون شماره‌های بعدی که میگیم ضعیف یعنی اهمیتش پایین هستن، اهمیتش ضعیفتر هستن. یعنی خصوصا توی سازهای کوبه‌ای این خیلی خوش رو این اصطلاح قوی و ضعیف خودشون نشون میده. یا در واقع زمانی که ما بخوایم با یک سری سازها آکورد بگیریم، هنگام آکورد گیری این قوی و ضعیف خیلی خودشون نشون میده. اما اینو یاد بگیرید که توی 2 ضربی ها ما میگیم قوی ضعیف، توی 3 ضربی ها میگیم قوی ضعیف ضعیف قوی ضعیف ضعیف.
توی 4 ضربی ها ببین اینجا داره میگه ضرب اول این میزان ها قوی، کلا شماره 1 هر میزان همیشه قوی هست. ضرب دوم ضعیف. ضرب سوم رو میگن نیمه قوی تو 4 ضربی. ضرب چهارم ضعیف. یعنی ما میگیم 1 2 3 4 میشه قوی ضعیف، نیمه قوی ضعیف، قوی ضعیف، نیمه قوی ضعیف، قوی ضعیف، نیمه قوی ضعیف. به این صورت. خب من ورق میزنم. در ادامه در واقع داره شکل نوت ها رو به ما میگه که شکل نوت نشان دهنده ارزش زمانی نوت ها هست که هر نوت چقدر بخواد زمان به خودش اختصاص بده. دیرند نوت میگن یا کشش نوت در واقع این شکل نوت ها رو، که در این قسمت ببینید یک سری شکل ها رو ما داریم میبینیم. شکل های آشنایی هستن: گرد، سفید، سیاه، چنگ، دولاچنگ. برای مثال تو این کتاب اومده این 5 شکل یا 5 دیرند یا 5 ارزش زمانی رو نشون داده. این شکل گرد بهش میگیم، این شکل میشه سفید تو خالیه، این شکل سیاه، این شکل هم چنگه، این هم که 2 تا در واقع پرچم داره دولاچنگه. خب ارزش زمان هر نوت نسبت به گرد سنجش میشه. من اینها رو در ویدیوهای ابتدایی گفتم. ببینید مثلا یک گرد زمانش نسبت به خودش اگر به کسر نشون بدیم طبیعیه دیگه، میشه 1 یکم، 1 یکم، 1 یکم. سفید زمانش نصف گرده، پس زمانش نسبت به گرد میشه چی؟ 1 دوم، یعنی 1 دوم ارزش زمانی گرد رو داره. اینجا تو پرانتز ببینید مثلا گفته اگه گرد 4 ضرب براش در نظر بگیریم به اندازه 4 ضرب باشه، مثلا باشه گرد 4 ضرب باشه، سفید 1 دومش یعنی میشه 2 ضرب دیگه، 4 ضرب نیست، میشه نصفشه دیگه، میشه 2 ضرب، یعنی میشه سفید 2 ضرب میشه. و سیاه میشه 1 چهارم گرد، 1 چهارم گرد، یعنی میشه 1 ضرب، میشه سیاه. چنگ زمانش 1 هشتم در واقع گرد میشه، یا اینجا نوشته 1 دوم ضرب، چون سیاه شده 1 ضرب. خب توی میزانهای ساده در واقع سیاه شده 1 ضرب، چنگ هم نصفشه دیگه، سیاه شده چی؟ سیاه. این میشه چی؟ چنگ، چنگ. خب دولاچنگ میشه دوباره 1 چهارم این یه دونه ضرب، 1 چهارم سیاه، یعنی سیاه 1 ضرب کامل اگر بشه، چنگ 1 دومش میشه، دولاچنگ 1 چهارم سیاه در واقع میشه. خب با اینها آشنایی دارید. حالا وقتی ما سراغ قطعات رفتیم باز هم کار براتون راحت تر میشه. همونطور که شکل نوتا داریم سکوت هم داریم. این سکوت گرد هست که به اندازه نوت گرد زمان داره. مثلا گرد اگر 4 ضرب در نظر بگیریم سکوت گرد هم 4 ضربی میشه. سکوت سفید ارزشش دقیقاً به اندازه نوت سفیده، اما از نوع سکوت دیگه هیچ صدایی شنیده نمیشه، یعنی 1 دوم گرد، 1 دوم سکوت گرد، فرقی نمیکنه. سکوت سیاه با این علامت میشه در واقع 1 چهارم گرد زمانش، یا 1 چهارم سکوت گرد و 1 ضرب براش در نظر گرفته میشه. سکوت چنگ 1 هشتم در واقع اون گرد هست و اینجا دو پرانتز هم گفته 1 دوم در واقع این سیاه میشه دیگه، نصف سیاه میشه. سکوت دولاچنگ 1 شونزدهم سکوت گرد یا خود نوت گرد هست و یا 1 چهارم در واقع سیاه یا سکوت سیاه هست. خب در قسمت بعد گفته که مثلا شما میتونید به حالتهای مختلف این تمرین ها رو انجام بدید و تمرین های این کتاب رو، و اینکه میتونید از این تمرین ها استفاده کنید.
این نکته رو فقط بگم، ببینید ما توی شمارش کردن این نوت‌های اصلی رو میشماریم، زمان در نظر میگیریم. این تزیینات، این نوت‌های زینتی رو زمان براش در نظر نمیگیریم. خب حالا مثلا ببینید اینجا در این قسمت میزان نما دوچاره، یعنی 2 تا سیاه در هر میزان. این یه سیاه، این 2 سیاه و میزان اینجا بسته شد. 1 2 تا. این میشه شماره 1، این میشه 2 توی 2 ضربی ها. 1 2 1 2 سیاه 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 سیاه. خب این چی میشه؟ سفید دیگه، 2 شماره. سفید سفید. پس این ببینید 1، این میشه 2، این میشه 1 2، به تنهایی 2 شماره است. این هم میشه 1 2. چرا؟ چون میزان نما دوچاره یعنی 2 تا سیاه در هر میزان. خب 2 تا سیاه به اندازه یه سفیده، پس یه سفید قرار بگیره کل میزان رو پر میکنه به تنهایی. و اینجا باز کل میزان با یه سفید پر شده، اینجا کل میزان با 2 تا سیاه پر شده، اینجا کل میزان با یه سفید پر شده، اینجا در واقع اومده و باز هم 1 سیاه و 1 سیاه دیگر گذاشته. این هم سیاه هست چون اینجا نوت برای تنبک هست، از این علامت استفاده کرد. و در ادامه هم اومده و 1 میزان رو با 4 تا چنگ پر کرده، چون 1 2 4 با 4 تا چنگ میتونه پر بشه که میشه 1 و 2 و. خب به این صورت ما در واقع این علائم رو میتونیم ببینیم که در قطعات به چه صورتی میتونه داشته باشه و کار بشه. حالا این قسمت رو بعداً بخونید، میگه مثلا چه تمرین هایی میشه کرد. اینجا حتی گفته شما مثلا میتونید علائم دینامیکی برای اینکه قدرت، شدت و ضعف نوت ها رو نشون بدید از علائم فورته و پیانو، این اصطلاحات در واقع استفاده کنید. من این قسمت یه ذره این پایه رو به سمت پایین میارم که براتون دیدنش راحت تر هم بشه. خب مثلا اینجا گفته 1 2، یعنی F که گذاشته فورته به لحاظ دینامیکی یعنی قوی. 1 2، اما اینجا پی گذاشته پیانو یعنی ضعیف، یعنی میگیم 1 2. ببینید 1 2 1 2 1 2 1 2 مثلا. خب بعد اینجا گفته میتونیم حتی شعر بخوایم بخش کنیم و روش بذاریم. مثلا ببینید ما اینجا میگیم 1 و 2 و 1 2، انگار میتونه باشه از بارانی گلها، به این صورت در واقع. یا در واقع بیایم اینطوری بگیم، همونطور که فارسی هست بگیم بارانی از گلها، بگیم بارانی از گلها 1 و 2 و 1 2. بگیم چی؟ میبارد از هر جا، به این صورت در واقع. خب اینا تمرین هایی هست که میتونه خیلی در واقع به ما کمک کنه. این قسمت اول رو بارها کار کنید، مقدمه رو بخونید باهاش، این ویدیو رو بارها ببینید و بعدش آماده بشید برای ادامه کار، برای شروع بخش اول.